آخر هر سال که میشه ما یاد هدفهامون میافتیم، یاد دفتر هدف گذاریمون میافتیم و دفترمون رو میاریم نگاه میکنیم ببینیم به چند تا از هدفهامون رسیدیم و وقتی که نگاه میکنیم میبینیم به هیچ کدوم نرسیدیم یا اگر رسیدیم به یه سری ریز هدفهایی رسیدیم که اصلا برامون خیلی اهمیت نداره و اونجا انگیزه میگیریم، میگیم نه امسال من باید به تمام اینها برسم. دوباره میایم همونها رو شروع میکنیم، هدف گذاری میکنیم برای سال جدید و اول سال هم به خاطر تغییر فصل و به خاطر اون حس هدف گذاری یه نیروی خیلی زیادی، انرژی خیلی زیادی تو ما ایجاد میشه، انگیزه خیلی زیادی میگیریم. وقتی که به اواسط سال میرسیم این انرژی و انگیزه تو ما کم رنگ میشه، اون اراده میاد پایین، ضعیف میشه به خاطر اینکه تمرکزمون از روی هدفهامون برداشته میشه یا اگرم کامل برداشته نشه کم رنگ میشه و پخش میشه روی یک سری از کارهای دیگه. وقتی که آخر سال میشه دوباره دفتر هدف گذاری رو نگاه میکنیم میبینیم نه به هیچ کدوم نرسیدیم. واقعا چرا این اتفاق میفته؟ چرا اکثر آدما به خواسته ها و هدف هاشون نمیرسن؟ هدف گذاری هم میکنن، قدم ها رو هم براش تعیین میکنن، با جزئیات مینویسن، دریم بورد درست میکنن، میچسبونن رو دیوار جلوی دیدشون و تمام اون چیزهایی که گفته شده چه تو کتاب ها چه افراد معروف همه اون کارها رو انجام میدن ولی باز به اون خواسته ها و هدف هاشون نمیرسن. چون ما میدونیم که رسیدن به هدف ها، به خواسته ها یک سری کارهایی رو لازم داره برای انجام دادن، یعنی یک سری نیروی محرکه‌ای لازم داره تا به اونها برسیم. مثل قانون اینرسی که میگه هر چیزی که وقتی ساکنه و میخواد شروع به حرکت بکنه نیروی خیلی زیادی لازم داره برای اینکه بتونه شروع بکنه تازه به حرکت، یعنی قدم اولش رو برداره. ولی وقتی که شروع به حرکت میکنه قدم به قدم دیگه اون نیروی زیاد رو لازم نداره برای اینکه اون قدرت تو خودش جمع میشه و شروع میکنه به حرکت، به روونتر رفتن. مثل قطاری که برای شروعش نیروی خیلی زیادی لازم داره، یا حتی مثلا ماشینی که میخوای حرکت بدی اولش که گاز میدی اون عقربه موتور اول میاد تا انتها و بعد دوباره برمیگرده سر جاش، به خاطر اینکه موتور ماشین وقتی میخواد شروع بکنه به حرکت باید یه انرژی زیاد، یه نیروی زیادی رو تو خودش ایجاد بکنه تا بتونه ماشین رو حرکت بده. ولی وقتی که شروع به حرکت میکنه دیگه اون قدرت لازم رو تو خودش داره. این قانون اینرسی برای هدفهای ما هم کارسازه. یعنی ما وقتی که هدفی رو تعیین میکنیم اول سال توی دفترمون مینویسیم، اول سال اون نیروی محرکه رو داریم تو خودمون، انرژی زیاد، انگیزه بالا، اراده قوی، من امسال به همه اینها میرسم، من تمرکزم روی اینهاست، دریم بورد رو درست میکنیم، همه اینها هست. ولی اون چیزی که باعث میشه نیروی محرکه تا آخر سال در ما بمونه و باعث بشه به هدف هامون برسیم، یکی اینه که خیلی ها اون خواسته رو به هدف تبدیل نمی کنن. درسته اسمشو گذاشتیم هدف و میایم دفتر هدف گذاری می نویسیم و میگیم اینا اهداف منه، ولی در واقع هدف نیستن، خواسته اند. من دوست دارم مثلا یه خونه ویلایی بخرم، من دوست دارم یه ماشین SUV مثلا پورش بخرم. دوست داشتن اینا همه خواسته است، ولی وقتی که به هدف تبدیل بشه اون موقع است که اون نیروی محرک شروع به کار میکنه و اونجاست که شما قدم ها رو برمیداری و قدم اول هم واقعا سخته، درد داره. مثل ورزشی که وقتی میریم توی باشگاه ورزش بکنیم روزهای اول، وقتی برمیگردیم تمام عضلات دست و پا و همه درد میگیره، تا چند روز نمیتونیم باشگاه بریم، نمیتونیم ورزش بکنیم، میخوایم ورزش کنیم ولی نمیتونیم برای اینکه تمام عضلات درد میکنه. قدم اول دوم خیلی درد داره و وقتی که شما اون درد رو توی ذهنت بیای به رنج تبدیل بکنی، مثلا عضلات درد گرفته بعد میگی ول کن بابا، من رفتم 2 روز ورزش کنم تمام عضلاتم درد گرفت، نمیتونم از جام بلند شم، نمیتونم تکون بخورم، شب تا صبح نمیتونم بخوابم، بیدارم به خاطر درد عضلاتم. وقتی که اینا رو تو ذهنت میپرورونی
اون درده تو ذهن تبدیل به رنج میشه و وقتی که تبدیل به رنج بشه اون اراده و انگیزه شما پایین میاد، خود به خود پایین میاد. یعنی خودتون هستید که با ذهنتون اون اراده و انگیزه رو تو خودتون کم رنگ میکنید. ولی جایی که اجازه ندید اون دردتون، یعنی ذهنتون اون درد رو تبدیل به رنج کنه، بیاد تبدیل به لذت بکنه، بگه عضلاتم درد میکنه، چقدر خوبه، این نشون میده که عضلات من داره قوی میشه، این نشون میده که من امروز ورزش کردم روی عضلاتم کارساز بوده و درد گرفت، یعنی اگر همینجوری ادامه بدم این عضله ها نه تنها دردشون کم میشه بلکه قوی تر میشه و به اون اندام دلخواهی که من میخوام میرسم. وقتی که اینها رو تو ذهنتون پرورش بدید، ذهنتون به جای اینکه از دردتون رنج بسازه، از دردتون لذت بسازه و اون لذت باعث نیروی محرکه در شما میشه، باعث میشه که شما شروع بکنی اون مسیر رو ادامه دادن، قدم به قدم پیش بری و با نتایج کوچیک برای خودت لذت رو بیشتر بکنی. وقتی که شما یه ذره ورزش میکنی و میبینی شکمت یه کوچولو رفته تو، عضلاتت یه کوچولو قوی تر شده، پوستت یه ذره شفافتر شده، اینها به شما اون نیرو رو، اون انگیزه رو میده، در شما قوی تر میکنه. به قول سعدی میگه نابرده رنج گنج میسر نمیشود. ولی ما نمیدونیم تو ذهنش چی بوده که اینو گفته و خیلی از آدما هم میگن که آره حتما باید برای رسیدن به اهداف رنج زیادی بکشی، سختی بکشی، فشار بیاری به خودت تا برسی به اهدافت. ولی اینو نمیگن که شما اگر رنج رو تبدیل به لذت بکنی نیاز نیست رنج بکشی. رنج کشیدن تو زندگی لازم نیست. شما میتونی با لذت برسی ولی ذهنتو پرورش بدی که این رنج نیست، این لذته، این تجربه است، این عملگرا بودنه برای اینکه من به هدفام برسم. و وقتی که شما توی مسیر به هدفهای کوچیکتون میرسید، مثلا به ریز هدفهایی میرسید، اونها رو تو ذهنتون لذت بخش کنید که من به این قدم رسیدم، به این ریز هدفم رسیدم، این یعنی این که من باید ادامه بدم. گفتم مثل همون ورزشی که توی باشگاه انجام میدیم، من باید ادامه بدم، اگر ادامه بدم به هدفهای بزرگم من میرسم. خب خود من هم شاید مثلا چندین سال پیش همینجوری بود. اول سال دفتر رو برمی داشتم، شروع میکردم به هدف گذاری کردم، با جزئیات می نوشتم، دریم بورد داشتم زده بودم، بزرگ درست کرده بودم زده بودم، ولی آخر سال نگاه میکردم میدیدم به هیچ کدومشون هم نرسیدم و پیش خودم میگفتم چرا به اینا نرسیدم؟ مگه همه اینو نمیگن؟ همه دارن میگن، اونایی که توسعه فردی درس میدن، موفقیت درس میدن، اونهایی که تو کتاب نوشتن، کلی کتابا همینو دارن میگن. خب منم دارم همین کارو میکنم. یه چیزی که اینجا پیش میاد ناامید شدنه. یعنی وقتی که شما به نتیجه اهدافت نمیرسی ناامید میشی از مسیر. اون ناامیدی اون انگیزه، اراده و شوق رو از شما میگیره. یعنی وقتی شما برای کاری، مثلا شما میخوای غذا درست بکنی، اگر شما برای درست کردن اون غذا شور و اشتیاق نداشته باشی، لذت نبری از اون لحظاتی که داری غذا درست میکنی، اون غذا خوشمزه در نمیاد. از یه جایش اشکال پیدا میکنه. ممکنه یک ذره شور بشه، ممکنه بی‌نمک بشه، ممکنه بسوزه، به هر علت، هر دلیلی ممکنه واسش داشته باشه. ولی وقتی که شما حتی میخوای یه نیمروی ساده رو درست کنی، اگر با لذت درست کنی، بعضی وقتا غذا میخوای درست کنی، مثلا یه موسیقی میذاری پخش میشه، همراه با موسیقی هم اون غذا تو درست میکنی، نیمرو تو درست میکنی، هم میرقصی، لذت هم میبری. بعد چقدرم از خوردن همون نیمرو لذت میبری، چقدر مثلا اصلا فرق میکنه با نیمروهایی که قبلا خوردی. یعنی وقتی که شما بیای ریز هدفهایی که بهشون رسیدی اینها رو تو ذهنتون بزرگ نمایی بکنید و بیاید بنویسید و تیک بزنید که من به این ریز هدف رسیدم. آخر سال شما خودتون میبینید که چقدر راحت به هدفهای بزرگتون میرسید. من خودم آخر هر سال که میشه میام یه دفتر برمیدارم و شروع میکنم با همسرم با هم میشینیم میگیم که خب بیا ببینیم ما تو این یک سال گذشته چه اتفاقات خوشایندی تو زندگیمون افتاده. نمیایم به اون اتفاقات بد یا مشکلات و اینهایی که واسمون ایجاد شده فکر کنیم، میگیم ببینیم چه اتفاقات خوشایندی واسمون ایجاد شده، بیا اونا رو بنویسیم.
یه دفتر برمی‌داریم و شروع می‌کنیم 1 2 3 4 تا بعضی وقت می‌بینید تا 20 تا هم میشه یا حتی بیشتر هم میشه. حتی کوچکترین چیزها رو ما می‌نویسیم. مثلا رفتیم فلان شهر یا فلان کشور، مثلا توی این هتل بودیم، این هتلش این ویو رو داشت. هر چیز کوچیکی که به ما احساس خوب داده بود رو ما می‌نویسیم به عنوان اتفاقات خوشایند اون سال. و وقتی که ما دوباره شروع می‌کنیم برای سال جدید هدف گذاری کردن، میدونیم که برای سال جدید باید اون ریز هدف‌هایی رو که بهشون رسیدیم رو بنویسیم که آخر سال یادمون بمونه. چون اگر ننویسی شما آخر سال ذهنت فقط پیش اون 4 تا 5 تا یا حالا هر چند تا هدفی که نوشتیه که خب من مثلا الان 5 تا هدف نوشتم برای امسالم، خب به هیچ کدوم نرسیدم که ناامید میشی. خودتو سرزنش میکنی، ملامت میکنی، از خودت بدت میاد و کلا از خودت ناامید میشی و میگی من بدشانسم، من به هیچ کدوم از اهدافم نمیتونم برسم، این برای بقیه است، جهان برای من کار نمیکنه. ولی وقتی که ریز هدفاتو بنویسی، آخر سال که میشه دفتر رو که باز میکنی میگی چقدر من به ریز هدف رسیدم، من به این رسیدم، من این شهر رو رفتم، یه هفته اینجا مسافرت بودم، این لباس رو خریدم، این مثلا کفش رو خریدم. وقتی که اینا رو می‌نویسی، اینا هم جزو هدف‌ها حساب میشه ها. یعنی وقتی که شما پولت بیشتر میشه برای اینکه بتونی یه کفش برند بخری، برای اینکه بتونی ماشینت رو تبدیل به احسن بکنی، اینها یعنی اینکه زندگی شما داره بهتر میشه، درآمد مالی شما داره رشد میکنه و شما میتونی به اون هدف‌های بزرگت برسی. ولی یه چیزی که اینجا خیلی‌ها ندارن صبور بودنه. خیلی‌ها صبر ندارن و وقتی که به ریز هدف‌ها میرسن همش چشمشون اون ته، نتیجه آخر که چه فایده. من الان مثلا ماشینمو تبدیل به احسن کردم، مثلا یه پراید داشتم کردم یه 206 هاچبک، یا مثلا یه ذره بهترش کردم، یا مثلا یه کفش مثلا برند خریدم. این که چیزی نیست. من مثلا ماشین SUV فلان میخوام، من مثلا یه خونه ویلایی میخوام و ذهن ما میاد اینها رو هی میکوبه تو سر ما که تو به اینها نرسید، در حالی که اگر ما بدونیم که خواسته های ما تو ذهن ما کوچیک و بزرگ هستن و ذهن ما میاد برای اینها زمان تعیین میکنه که مثلا رسیدن به یه خونه ویلایی ممکنه 5 سال زمان بخواد یا حتی 10 سال زمان بخواد، بسته به شرایط و موقعیت مالی که داریم، موقعیت شغلی که داریم. ولی بعضی وقتا ذهن ما میاد چیزهایی که باور کردیم رو، مثلا برای خرید یه کفش برند چیزی نیست، من اینقدر پول دارم اینو میدم، این کفش برند رو میخرم، حالا از پس اندازم دادم، حالا ماه دیگه مثلا میذارم روش، پس اندازم درست میشه. برای اینکه تو ذهن ما انقدر ساده است به دست آوردنش، به خاطر همون ما خیلی راحت میتونیم به دست بیاریم. ولی برای نوشتن اهدافتون توی اول سال سعی کنید که اگر میخواید هدفهای بزرگ تعیین کنید، مثلا هدفهایی مثل گفتم خونه ویلایی و مهاجرت و اینها، حتما براش یه زمانبندی 5 ساله بذارید. نمیگم حتما 5 سال بعد میرسید، ممکنه شما 1 سال بعد برسید، ممکنه 2 سال بعد برسید، ممکنه 3 سال بعد برسید، ولی زمانبندیتون رو 5 ساله بذارید تا ذهنتون درگیر این نشه که تو نمیتونی، تو لیاقتش رو نداری، برای تو نیست، برای دیگرانه. ولی برای 1 سالتون هدفهای کوچیک بنویسید، هدفهایی که مثلا تبدیل به احسن کردن ماشینتون، مثلا 3 تا مسافرت در طول سال، یا مثلا خرید مثلا این کیف برندم، یا مثلا کوچیک کردن شکمم. آقا من میخوام مثلا توی هفته روزی 2 بار ورزش کنم، حوصله ورزش هر روزه رو ندارم، میخوام هفته 2 بار ورزش کنم، ولی با هفته 2 بار میخوام هم شکمم کوچیک بشه، هم مثلا 20 کیلو وزن کم کنم. 20 کیلو وزن کم کردن تو 1 سال چیزی نیست، با روزی 2 بار در هفته ورزش کردن امکان پذیره، واقعا هم میشه. ولی وقتی که شما این اهداف رو برای خودتون تعیین میکنید برای 1 سال، ذهنتون باور میکنه که میشه به اینها رسید و واقعا هم برای شما ایده میده
ایده میسازه که این کارو بکنم. یه دفعه میبینی توی شبکه اجتماعی، تو اینستاگرام، تو یوتیوب یه ورزش رو میبینی که میگه با هفته 2 بار انجام دادن شما میتونی شکمتو کوچیک کنی، وزنتو 20 کیلو کم کنی و وقتی انجام میدی و مستمر ادامه میدی، مداومت داری توش، واقعا هم بهش میرسی. اینها چیزهاییه که من خودم در طول این سالها بهش رسیدم. ولی یکی از مهمترین چیزها، یکی که نه، 2 تا. یکیش اینه که اولا باید واقعا مداومت داشت توی قدم‌هایی که برمی‌داریم، توی کاری که برای رسیدن به اهدافمون انجام میدیم، چون مداومت داشتن مهمترین کاره. اگر شما 3 ماه انجام بدی، 3 ماه اول سال انجام بدی و بعد یه ذره شل بشی، اون نتیجه برمیگرده سر جای اولش. مثل کشیه که شما میکشی، ول میکنی، برمیگرده سر جای اولش. استمرار داشتن و مداومت داشتن تو هر کاری، چه تو کاهش وزن، چه تو سالم خوری و درمان بیماری ها، فاستینگ و درمان بیماری. خیلی انتظار دارن 1 ماه فاستینگ میکنن، سالم خوری میکنن، بیماری هاشون همه رفع بشه، کاهش وزن داشته باشن، سلامت بشن. نه، خود من الان 4 سال دارم هم فاستینگ انجام میدم، هم سالم خوری انجام میدم. من در طول این 4 سال خودم به وضوح دیدم که چقدر شرایط بدن من از هر لحاظ، از لحاظ سلامتی، از لحاظ تناسب اندام، از لحاظ پوست شفاف و روشنم چقدر بهبود پیدا کرد. چون من 4 سال پیش پوست من واقعا پوستی بود که اصلا دوستش نداشتم. یعنی پوستی بود که واقعا یه پوست قرمز، یه پوست پر از منافذ باز، پر از جوش، پر از آکنه، پر از لک بود و هرچی هم از این داروها و کرم‌های گرون قیمت و برندم استفاده می‌کردم، یک ذره تأثیرم نداشت. ولی از وقتی که من شروع کردم فاستینگ 16/8 به همراه سالم خوری که تو کانالم تمامش رو گفتم، حالا یه سریا قبول میکنن، یه سریا قبول نمیکنن و میگن که نه اصلا شما اشتباه میگی. اصلا برای من مهم نیست، چون من 4 سال این مسیر رو دارم میرم، مداومت دارم، استمرار دارم و نتایج خودش رو یواش یواش نشون داد. تو همون ماه اول دوم خودش رو نشون نمیده، کوچیک نشون میده، ولی وقتی استمرار داری نتایج بزرگ رو میگیری. تمام هدفهای ما همینه. اینا به من یاد داد. البته من قبل از شروع این فاستینگ و سالم خوری یا اینها خب به خیلی هدفهای دیگه هم رسیدم، هدفهای بزرگی که اصلا وقتی به دیگران میگیم مثلا شاخ در میارن یا اصلا برای خود ما سورپرایزه. بعضی وقتا که یادمون میفته که ما مثلا این کارو کردیم، به این هدف رسیدیم، انقدر اون بزرگتر و فراتر از هدفی بود که ما در نظر داشتیم که خودمون وقتی بهش فکر میکنیم هنوز سورپرایز میشیم که چجوری شد که این اتفاق افتاد. و یه چیز دیگه به جز این که استمرار و مداومت داشته باشید، یه چیز دیگه اینه که کتاب‌هایی نوشتن راجع به این که بخواهید به شما داده شود، در بزنید برای شما گشوده شود. ولی من به این رسیدم، منم اول اینا رو باور کرده بودم که آره بخواهید تا به شما داده شود. نوشتن معجزه میکنه، بنویسید تا به شما داده شود. منم می نوشتم، گفتم دریم بورد درست میکردم، همین کار میکردم. ولی تا وقتی که شما همه این کارا رو میکنید، مداومت و استمرارم داری توی رسیدن به اهدافت، ولی یکی از کلیدی ترین نکته هایی که باید داشته باشی تا با تمام، یعنی این پکیج کامل بشه که بتونی به هدفات برسی، باور. تا باور نداشته باشی که به هدفت میرسی، بهش نمیرسی. تا باور نداشته باشی به خودت که من میتونم، من خیلی کارا کردم، من به این هدف رسیدم، من به اون هدف رسیدم، هرچند کوچیک، من اینو خریدم، این مسافرت رو رفتم، ماشینم رو بهینه کردم، خب این پول بوده اومده تو زندگی من که من تونستم این کارا رو بکنم دیگه. وقتی که اینها رو ببینم، باورم قوی تر بشه. حالا خب باورسازی هم خودش یه سری تکنیک هایی داره که من هرچند اون تکنیک ها رو انجام دادم و هیچ نتیجه‌ای تو باورسازی نداشت، ولی یه سری تکنیک هایی رو خودم ایجاد کردم که خیلی توی قوی تر شدن باورهام تاثیر داشت.
وقتی که شما اون باور رو داشته باشی، هم به خودت، هم به قوانین جهان و هم به مسیرت، اون باورها موتور حرکتی شما میشه، نیروی محرکه شما میشه، سرعت گردش اون چرخ رسیدن به اهداف شما رو قوی تر میکنه، سرعتش رو بیشتر میکنه و شما با سرعت خیلی زیادی به هدفاتون میرسید. ببینید پدرای ما همه زحمت کشیدن، همه 24 ساعت زحمت میکشیدن، صبح و شبشون رو به هم دوخته بودن. بعضیاشون دو جا کار میکردن، یعنی از کار دولتی در میومدن میرفتن یه کار دیگه هم میکردن، 2 جا کار میکردن، واقعا هم زحمت کشیدن. ولی چرا ثروتمند نمیشدن؟ به خاطر اینکه باورهاشون درست نبود، به خاطر اینکه خودشون رو لایق نمیدونستن. حالا نمیدونم اینها همه به خاطر اینکه نسل به نسل منتقل شده، به خود ما هم همینطور، به خود ما هم نسل به نسل منتقل شده. حالا ما سعی کردیم که به بچه‌هامون اینها رو منتقل نکنیم که باور کم بود یا اینکه حتما باید فقط بدوی زحمت بکشید، نه، سعی کردیم که اینو به بچه‌هامون منتقل بکنیم که شما هدف گذاری بکن، هدف گذاری طولانی مدت، بلند مدت بکن، هدف گذاری کوتاه مدت بکن، با جزئیات بنویس، قدم ها رو براش تعیین بکن، حرکت بکن، یعنی حتما مولد باش، حتما دنبال رسیدن به خواسته هات باش، استمرار داشته باش توش، ولی مهمترینش اینه که باور داشته باش. اگر شما باور نداشته باشی به این که من میرسم به این خواسته، به این که من میتونم، من لایقم و نظر دیگران واسط مهم نباشه، اون موقع شما به اون هدف خیلی راحت میرسی. نمیگم حالا توی همون سال اول به خونه ویلایی میرسی، ولی سرعت رسیدنت بهش خیلی سریعتر میشه. شما ممکنه مثلا یه خونه ویلایی رو 5 سال یا 10 سال واسه زمان گذاشته باشی، ولی ممکنه 3 سال بعد بهش برسی. اگر بتونی باورهات رو اونقدر قوی بکنی که جهان پاسخ بده. ببینید قوانین جهان فوق‌العاده ظریف، حساس و دقیقه، یعنی هیچ اشتباهی تو کار جهان نیست، هیچ اشتباهی تو قوانین جهان نیست. اگر ما نتیجه نمیگیریم اشکال از خودمونه. اگر ما به اهداف و خواسته هامون نمیرسیم بدشانس نیستیم. بعضیا میگن مثلا تنبلی و اهمال کاری، میگن مثلا خب من تنبلم، اهمال کاری میکنم، یا فلانی مثلا ببین تنبلی کرده به اهدافش نرسیده. تنبلی نیست، ما میایم از نقطه شروع که قرار داریم میایم نقطه انتهایی رو میبینیم، میایم اون ته خط رو میبینیم. مثل مسابقه 2 که ما تو شروع خط وایسادیم و تو ذهنمون داریم پرورش میدیم که اون نقطه انتهایی اگه نرسم چی؟ اگه اول نشم چی؟ اگه جایزه رو من نبرم چی؟ اگه کسای دیگه از من جلو بزنن، من اصلا جزو 10 نفر اولم نباشم چی؟ چی کار بکنم؟ چجوری بدوم؟ ولی وقتی که شما نتیجه ته رو تو ذهنت کمرنگ میکنی و فقط میگه که من میخوام، اصلا این هدفم مهم نیست، من فقط میخوام به خودم نشون بدم که من آدم مولدیم، من آدمیم که میشه بهش اعتماد کرد، من آدمیم که میتونم خودم به حرفای خودم اعتماد بکنم. چون اولین چیزی که ما باید انجام بدیم اینه که خودمون به حرفای خودمون اعتماد کنیم. وقتی اول سال ما میایم هدف گذاری میکنیم، هدف مینویسیم، این یعنی قولیه که ما داریم به خودمون میدیم. خب وقتی که داریم به خودمون قول میدیم و بهش عمل نمی کنیم، خب یعنی خودمون به خودمون اعتماد نداریم دیگه. ولی وقتی که شروع میکنیم، انگیزه میدیم به خودمون، مستمر ادامه میدیم، حتی اگر نتیجه هم نمیبینیم، استمرار توی کار، این یعنی اعتماد کردن به خودمون. یعنی اینکه من به حرفهای خودم، به قول خودم اعتماد دارم، میتونم به این چیزی که گفتم و نوشتم برسم. مهم نیست چقدر طول بکشه، مهم نیست من هدف گذاری کردم 1 ساله برسم، 3 ساله برسم، مسئله نیست. مهم اینه که من برسم بهش و مهم اینه که من توی مسیر استمرار داشته باشم. اصلا این که میگن خیلی افسرده میشن، خب مهمترین دلیل افسردگی مولد نبودنه. شما وقتی توی زندگی مولد باشی، یعنی یک هدفی رو تعیین کنی و
استمرار داشته باشی، قدم برداری براش. اصلا هر چیزی شما میخوای مثلا باغچه خونت رو تمیز کنی، حالا اصلا تو آپارتمانی میخوای مثلا فضای خونت رو یکم سرسبزتر کنی، میری گلدون میخری، از این گلدونای بزرگ میخری یا از این آویزا میخری. وقتی که شما برای خودت یه هدف هر چند کوچیک تعیین میکنین و شروع میکنید هر روز که قدم برمیدارید برای انجام دادنش، نه تنها توی انجام دادنش دارید لذت میبرید، استمرار دارید، بلکه وقتی که هر روز میای یه ذره از این، یه روز مثلا خاکش رو درست میکنید، یه روز بذر میکارید، یه روز مثلا گلا رو مثلا تنظیم میکنید، به دیوار میزنید. این مولد بودنه در طول کار باعث میشه که شما شبها که میخوای بخوابی نگاه میکنی ببینی امروز چقدر روز پربرکتی بود واسه شما، چقدر احساس خوبی داشتی، این کارو کردی، اون کارو کردی. استمرار داشتن، کاری انجام دادن، این که خودمون پیش خودمون بگیم که من امروز مثلا این کارا رو انجام دادم، مولد بودم، امروز من مولد بودم تو زندگی، این کار رو انجام دادم، این غذا رو درست کردم، این صفحه از کتاب رو خوندم، این 2 کلمه انگلیسی رو یاد گرفتم. اینها باعث میشه که اجازه نده شما افسرده بشی، باعث میشه شما انگیزه و اراده قوی پیدا کنید مدام تا آخر سال و به هیچ وجه انگیزتون، ارادتون، اون نیروی محرکتون کم نشه، همینجور قدرت پیدا کنه و آخر سال اگر به هدفهایی که نوشته بودید نرسیدید ناامید نشید. بگید خب اینا حتما برای 1 سال زیاد بوده، من باید اینها رو براش هدف گذاری کنم 3 ساله، بیام یه سری هدفهای کوچیکتر برای 1 سالم تعیین کنم. سعی کنید که هم استمرار داشته باشید، هدف گذاریاتون رو اول خودتون رو بشناسید که ذهنتون چجوری داره اون درد رو تبدیل به رنج میکنه و ذهنتون رو پرورش بدید که درد رو تبدیل به لذت بکنه. و اینکه امید داشته باشید به خودتون، به خودتون اعتماد داشته باشید و باور داشته باشید که به هر هدفی که تعیین بکنید، به هر چیزی که میخواید میرسید. اینها چیزهایی بود که من از تجربه هایی که به دست آوردم گفتم، چون خود من هم اوایل سالهای گذشته، چون من خیلی ساله این کارا رو میکنم و اوایلم همینجور که توضیح دادم به خیلی از اهدافم نرسیدم اصلا، ولی وقتی که اومدم کنکاش کردم تو خودم و روش‌هامو به روش‌های دلخواه خودم عوض کردم، روش‌هایی که ذهن من بپذیره، ذهن من قبول بکنه که آره با این روشی که من دارم انجام میدم احساس بهتری دارم، اذیت نمیشم، و اینها باعث شد که ریز هدف‌هایی ایجاد بشه، یعنی به ریز هدف‌هایی برسم که به من احساس لذت بده و وقتی استمرار داشته باشم به هدف‌هام میرسم. هدف‌های خیلی فوق‌العاده‌ای که اگر گفتم خودم سورپرایزم هنوز وقتی که فکر میکنم. شما هم امیدوارم به جایی برسید، انقدر به هدف‌هاتون، به فراتر از هدف‌هاتون برسید که خودتون مثل ما وقتی که میشینید مرور میکنید گذشته زندگیتون رو، یعنی سالهای قبلتون رو، به هدف‌هایی رسیده باشید که خودتون سورپرایز بشید. امیدوارم که امسال سال فوق‌العاده‌ای برای همتون باشه، سالی باشه که هم سلامتی، هم شادی، هم ثروت، هم آرامش و هم دل خوش برای خودتون و خانوادتون باشه. روز و شب خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار همتون.